سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من امیر فاطمی هستم و اینجام کانال امیر یونیتی. تو این ویدیو میخوایم که در مورد زنجکت صحبت بکنیم و ببینیم که کلن کاربردش چیه و ما چجوری میتونیم ازش استفاده بکنیم. بریم بیایم. Let's go motherfucker. خب دوستانی که کلن آشنا هستن با دیزاین پترن دیپندنسی اینجکشن طبیعتا با زنجکت آشنا هستن و میدونن که کلن چی هستش. برای اونایی که کلن نمیدونن دیپندنسی اینجکشن چیه، به صورت خلاصه بهش میگن، فارسی شدهش اینه که تزریق وابستگی. مثلا یه کلاسی رو من دارم که این کلاس برای اینکه بتونه درست کار بکنه نیاز داره به مثلا یه کلاسی دارم با نام اودیو منیجر که این اودیو منیجر برای اینکه بتونه درست کار بکنه نیاز داره به کلاس پلیر کنترلر. خب این کلاس پلیر کنترلر باید تزریق بشه به کلاس اودیو منیجر و این میشه دیپندنسی اینجکشن. که حالا اگر میخواین کلا خیلی بیشتر آشنا بشین با این دیزاین پترن دیپندنسی اینجکشن یا با دیزاین پترن های دیگه، من توی یه دوره مفصل همه دیزاین پترن ها رو که حدود 60-70 تا هست همه اونا رو بهتون آموزش دادم. لینک خرید این دوره رو زیر همین ویدیو میذارم، میتونین برید تهیه کنید و استفاده بکنید. و در واقع زنجکت هم میشه یه جورایی که نه، در واقع یک دیپندنسی اینجکشن هست که این تزریق وابستگی رو خیلی بهتر میاد برای ما انجام میده. خب بریم ببینیم که کلا این چجوری انجام میشه. برای اینکه ما زنجکت رو توی پروژمون داشته باشیم و ازش استفاده بکنیم کافیه که بیایم توی این ریپوزیتوری که من لینک این رو هم میذارم زیر ویدیو، میتونید که آخرین پکیجش و آخرین نسخه رو دانلود بکنید و ایمپورت کنید توی پروژه خودتون. بعد اینکه ایمپورت کردین کاری که باید بکنین اینه که یه گیم آبجکت میسازین با نام گیم اینستالر یا هر اسمی که دوست دارین و یه کلاسی هم میسازین با نام گیم اینستالر یا هر اسم دیگه که دوست دارین. این کلاس رو اگر من باز کنم میبینید که این کلاس ارثبری داره از مونو اینستالر که این برای زنجکت هست، که وقتی که من اینو از این کلاس مونو اینستالر ارثبری میکنم توش به یه سری چیزهای دسترسی دارم مثل کانتینر که میتونم عملیات بایند کردن رو توسطش انجام بدم یا مثلا متد اینستال بایندینگ رو اوورراید کنم و ازش استفاده بکنم که طبیعتا هم همین کار رو انجام میدیم. خب حالا بهتون نشون بدم که این کلا چجوری استفاده میشه. به عنوان مثال من اینجا یه سری کامنت هایی دارم، از پترن کامند استفاده کردم. توی این کامنت ها حالا این ربط داره به کد نویسی من، صرفا دارم به دیپندنسی اینجکشن میخوام اینو بهتون بگم، به خاطر همین توی مثلا جامپ کامند من میبینیم که جامپ کامند ارثبری داره از کلاس پلیر موومنت کامند که اگر من این رو هم باز کنم میبینیم که اینجا، حالا کاری ندارم اینم خودش از آی کامند ارثبری داره. پلیر موو کامند اگر نگاه کنید اینجا یه دونه اینیت داره، خب که رفرنسش رو اگر نگاه کنید صفره، یعنی من این اینیت رو از هیچ جایی صدا نزدم. و اگر نگاه کنید توی اینیت در واقع بر این پلیر موومنت کامند میاد که برای اینکه بتونه به درستی کار بکنه نیاز داره به پلیر کنترلر، نیاز داره به ریجید بادی، به اینترفیس آی انیمیشن استراتژی، به این نیاز داره. خب و من اگر نگاه کنید از هیچ جای خودم این اینیت رو صدا نزدم، در عوض اومدم اینجا از زنجکت استفاده کردم و اینجا نوشتم اینجکت و اتفاقی که میفته اینه که خود زنجکت میاد اینا رو موقعی که من این کلاس رو استفاده میکنم میبینه که اوکی این یه دونه متد اینیت داره که از اینجکت براش استفاده شده
و این نیاز داره به پلیر کنترلر، ریجید بادی و انیمیشن استراتژی. اینا رو براش میفرسته و اینجا مقدار دی میشه و این کلاس میتونه از اینا استفاده بکنه. خب حالا چجوری این کار رو انجام میده؟ اگر نگاه کنید من اینجا به پلیر کنترلر خودم دسترسی دارم از قبل. خب پلیر کنترلر که روی پلیر کنترلر من خود کلاس پلیر کنترلر هست که من اینجا بایندش کردم به صورت سینگلتون. خب و از پلیر کنترلر برداشتم این پلیر کنترلر و همچنین دوباره بایندش کردم آی انیمیشن استراتژیو که این هم دوباره توی پلیر کنترلر هست که اینجا نگاه کنید یه گت کامپوننت زدم به صورت سینگلتون نگهداریش میکنم، در واقع بایندش میکنم این آی انیمیشن استراتژیو و دوباره ریجید بادی رو مثلا یک کلاس هایی لازم داره اینم بایندش کردم. این ریجید بادی هم از کجا گرفتم؟ از خود همین پلیر کنترلر به صورت سینگلتون این ریجید بادی هم نگهش میدارم. و همچنین یه سری من کلاس های دیگه هم دارم، مثلا به جامپ کامند نیاز دارن، این به اینا نیاز دارن که اینا رو هم کامند کردم. خب یعنی یه دونه از اینا ساختم اینجا، بایندش کردم، یه دونه از اینجا ساختم. و این کامند ها رو کی نیاز داره؟ پلیر کامندز. اگر نگاه کنیم پلیر کامندز موقعی که این رو نیو میکنم اینجا یه متد سازنده داره که جامپ و کرانچ و استند و والک و اینا رو باید بگیره. وقتی که من توی اینستالر خودم این رو نیو میکنم، در واقع موقعی که دارم بایند میکنم اینجا یکی ازش ساخته میشه. خود زنجک میاد وقتی میبینه که این میخواد ساخته بشه یه دونه متد سازنده داره، پس اوکی من اینا رو باید واسهش بفرستم. اتفاقی که میفته اینه که میبینه که اوکی من قبل از اینکه اینو بسازم اینجا همون چیزایی که پلیر کامند توی متد سازندش لازم داشت رو بایند کردم، پس من میتونم همینا رو بفرستم به پلیر کامند و اینو اینجا نگهش داره. خب و خود پلیر کامندم که بایند کرده میتونه که هر جایی ازش استفاده بکنه. مثلا این چیزهایی که الان من اینجا بایند کردم، پلیر کنترلر، آی انیمیشن استراتژی، ریجید بادی، اینا رو کجا نیاز داشتم؟ توی پلیر موومنت کامند. نگاه کنید اینجا یه اینیت داره، اینجکت هم بالا سرش گذاشتم و اینا رو هم این دریافت میکنه که ترتیبش رو نگاه کنید. من اول اومدم اینا رو بایندش کردم، بعد موقعی که اینا رو داره میسازه مثلا جام کامند، کرانچ و فلان و اینا، میبینه که توی کلاس بیسش یه دونه اینجکت شده داره. خب پس اینا رو هم قبلا که بایند کرده بود، پس به خود این پلیر موومنت کامند اینا رو هم میفرسته، یه جای نگه میداره. خب میفرسته و اینجا ذخیره میشه. حالا من خیلی راحت میتونم از اینا استفاده بکنم. مثلا کجا استفاده بکنم؟ توی پلیر کامند. نگاه کنین توی کامندزم اینم اینجکت شده. اگر نگاه کنید توی کلاس پلیر کنترلر من به پلیر کامندز نیاز دارم که نیو بشه. خب من این رو کجا نیو کردم و همه وابستگی هاشو بهش دادم؟ توی گیم اینستالر خودم پلیر کامند رو ساختم، وابستگی هاش که اینها باشه اینا رو هم بهش دادم. پس الان من کافیه که فقط همین پلیر کامند رو که توی اینستالر کامل ساخته شده، وابستگی هاش داده شده، کافیه که اینجا ازش استفاده بکنم به همین شکل، مثلا command.walk فلان اکزیکیوت این شکلی. و به همین سادگی خیلی راحته. فکر نمی کنم دیگه توضیح دیگه ای داشته باشه از لحاظ کدینگ. امیدوارم که متوجه شده باشید. چیز خاصی نداره زنجکت. و برای اینکه این بتونه به درستی کار بکنه، شما بعد از اینکه گیم اینستالر خودتون رو اینجا اضافه کردین، میان که از زنجکت یک کلاس سین کانتکست اضافه میکنید که حالا این حالتهای مختلفی داره: پریفاب اینستالر، نمیدونم اسکریپتبل آبجکت اینستالر، مونو اینستالر، که الان من دارم از حالت مونو اینستالرش استفاده میکنم. یعنی این اینستالری که خودم اینجا ساختم رو
توسط سین کانتکست اجراش میکنم. به محض اینکه گیم رو اجرا میکنم این کد هایی که اینجا نوشتم اجرا میشه و همه وابستگی ها تزریق میشه توسط این گیم اینستالر خودم و گیم من به درستی بدون هیچ خطایی کار میکنه. الان اگه نگاه کنید موقعی که من دارم حرکت میکنم کامند مثلا والک داره اجرا میشه، یا موقعی که مثلا میخوام این رو بردارم کامند مثلا برداشتن داره اجرا میشه. خب و این بدون هیچ مشکلی داره کار میکنه. کلیت قضیه به همین شکل بود. شما کلا هر جایی که خواستین یه چیزی رو یه تزریقی و یه وابستگی رو تزریق بکنید، خیلی راحت کافی که توسط زنجکت بالا سرش اینجکت رو بذارید و یه متدی داشته باشید، وابستگی هاتون رو داخل اون متد بنویسید و قبلش هم که مطمئناً اومدین این شکلی بایندش کردین، اون چیزایی که باید تزریق بشه به کلاس های دیگه بایندش میکنین. حالا هر موقع هر کسی به مثلا به چیزی نیاز داشته باشه از اون بایند هایی که من کردم بهش داده میشه. مثلا اینجا اینجکت کردم گفتم این کلاس پلیر کنترلر به پلیر کامندز نیاز داره، خب اوکی این وقتی که میخواد شروع بشه اجرا بشه میاد میبینه این اینجکت پلیر کامندز رو میخواد که خب اوکی من توی گیم اینستالر خودم بایندش کردم اینو قبلا و این تزریق وابستگی انجام میشه. این از معرفی زنجکت بود و امیدوارم که ازش بتونید به درستی استفاده بکنید. اگرم که گیر کردین توش یه جایی میتونید که توی گروه تلگرامی من سوالتون رو بپرسید، من اونجا جواب میدم، یا اینکه در نهایت برین از چت جی پی تی بپرسین که این چه جوریه اگه از این ویدیو نتونستین یاد بگیرین. در هر صورت بیشتر بحث معرفی زنجکت بود که خیلی زیاد استفاده میشه. یکی از مهمترین چیزهایی هستش که توی اصول کدنویسی سالید و دیزاین پترن ها استفاده میشه دیپندنسی اینجکشن و شما حتما باید بلدش باشید. برای اینکه بتونید کداتون رو ترتمیز بنویسید حتما باید دیپندنسی اینجکشن داشته باشید و خیلی هم بهتره که از زنجکت استفاده بکنید یا اینکه دیپندنسی اینجکشن اونر خودتون رو داشته باشید، مخصوص خودتون رو داشته باشید. و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر هر سوالی چیزی داشتین زیر این ویدیو برام کامنت بکنین. اگر هم که این ویدیو رو دوست نداشتین یا دوست نداشتین لایک و دیسلایک رو بزنید و به دوستاتون معرفی کنید یا معرفی نکنید. خیلی ممنون. فعلا تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. Let's go, motherfucker.